چه شد که پسر بیژن جزنی یعنی همون ماکسیمیلیان مازیار جزنی با پسر قاتل پدرش همگرایی دیدار کرد؟ راز و علت اصلی این دیدار چه بود؟ چطور شد که مسیح علی نژاد و شهلا شفیق یکویی در یک قاب قرار گرفتن؟ برنامه کانال پارسی از ایران مروج چه گفتمانی است و چرا شناخت این بحث ها مهمه؟ آیا چیزی به نام عقده پهلوی یا عقده چپ اساساً وجود داره؟ اگه بله درمونش چیه؟ سپید قلیان تجربهش رو با پادشاهی خواهان در زندان چگونه توضیح میده و پاسخ من به سپید قلیان چیست؟ این چپ کیه که تا این حد مورد تنفره؟ آیا خود چپ ها در ایجاد این تنفر نقش بازی میکنن؟ اصلا اهمیت این دعواها برای کسانی که تو ایران نشستن زیر بمبارون با بیبرقی و بیابی و هزار مشکل دیگه دست و پنجه نرم میکنن و رژیمی که هر روز داره عده‌ای رو میکشه و میگیره و زندان میکنه، چقدر این بحث ها براشون مهمه؟ شادی امین هستم و در این برنامه ولتاژ به این سوالات پاسخ میدم. اگه اولین بار است که به این کانال میایین دکمه سابسکرایب بزنین و عضو کانال بشین. اگه از برنامه خوشتون اومد لایک و کامنت یادتون نره و برای دوستانتون بفرستید. با گذاشتن کامنت و سابسکرایب باعث میشید که این برنامه از سوی یوتیوب بیشتر معرفی بشه. پیش از همه دوستانی که همه این کارا رو با هم انجام میدن ممنونم. ماکسیمیلیان جزنی کیست که خبر دیدارش با رضا پهلوی در هفته‌های گذشته خبرساز شد؟ من میخوام علت اصلی و راز پشت پرده این دیدار رو برای شما فاش بکنم. ببینیم قضیه چی بوده. دفتر رضا پهلوی چنین خبری رو منتشر کرده. میگه مازیار جزنی حقوقدان ایرانی فرانسوی و فرزند بیژن جزنی، در تیتر هم بر فرزند بیژن جزنی بودن تأکید میشه. در واقع اهمیت ماکسیمیلیان جزنی از پدرش بیژن جزنی گرفته میشه. ماکسیمیلیان جزنی میتونست بگه آقای پهلوی من دارم به عنوان خودم با شما میشینم و لطفا اسم پدرم قاطی این قضیه نکنی، اما نه، دفتر پهلوی براش مهم بود اینو بگه. وکیل مقیم پاریسی که توسط ایرج مصداقی به بارگاه رضا پهلوی دعوت میشه تا به این جلسه بیاد، یعنی عضو کمیته عدالت انتقالی سلطنتیمون تبدیل شده به آدم انتقال بده، آدم بیار و ببر، برای دیدار با شاهزاده و تصویرسازی و عکس برداری با اونها. یادتونه مادر اسمت هم برداشت برد مونیخ. این همون کاراست در یه ابعاد دیگه. اما ببینیم بیژن جزنی کیه که فرزندش مهم میشه وقتی میره با رضا پهلوی دیدار میکنه. بیژن جزنی یکی از پیشگامان جنبش چپ ایران است که در دهه 40 و 50 در فعالیت سیاسی نقش بسیار مهمی داشت. در نظریه پردازی برای جنبش چپ نقش بسیار مهمی داشت. بیژن دستگیر شده بود و در زندان اوین به سر میبرد. مدتها در زندانهای دیگری در ایران بود. از کسانی بود که مخالف رژیم شاه بود. خودش از 10 سالگی در سیاست فعال بود و به هر شکل در سال 54 زمانی که بیژن جزنی با یه سری از همپرونده‌هاش در زندان بودن، اینا رو در تپه‌های اوین بر یک سیاست مشترک ساواک طراحی شده توسط محمد رضا شاه با پرویز ثابتی، اینا رو به تپه‌های اوین بردن و 9 نفر، 2 نفر از اعضای سازمان مجاهدین خلق در اون موقع و 7 نفر دیگه از فداییان خلق، از هواداران و اعضای هسته‌های سازمان شریکای فدای خلق رو در تپه‌های اوین با چشم‌بند و دست بسته نشوندن و تیرباران کردن و بدون هیچ حکم قضایی اعدام کردن. تهرانی از اعضای ساواک نیز بعداً در دادگاهی بعد از انقلاب اسلامی میاد و توضیح میده که چگونه اینا اعدام شدن، کی تیر خلاص رو زد، کی چشم‌بندا رو باز کرد و الی آخر. یعنی چی؟ یعنی پدر ماکسیمیلیان وقتی 8 ماه و نیمه بوده دستگیر شده. ایشون تا چند سال پدرش رو در زندان میرفته میدیده. اگر ماکسیمیلیان جزنی هیچ اعتراضی به چنین قتلی در زمان شاه نسبت به پدرش نداره، خوشبختانه میهن جزنی یعنی همسر بیژن جزنی که فعال سیاسی و مقیم پاریس هست در مورد قتل همسرش میگه جنایت در کشور ما سابقه خیلی خیلی طولانی داره. بیژن جزنی وقتی محاکمه شد فقط در دادگاه محکومیتشون رو اعلام کردن، ولی بعد از گذشت چند سال که بیژن 15 سال محکوم شده بود، سایرین کمتر، ولی بعد از 8 سال اینها رو از زندان اوین
بیرون آوردن، بردن سر تپه‌های اوین و تیرباران کردن. یعنی در اون موقع کنار تیرباران کردن ما نمیتونستیم دادخواهی کنیم، نه حتی میدونستیم قبرشون کجاست، هیچ چیزی به ما ندادن و تا آخرین لحظه هم گفتن اینها در حال فرار کشته شدن. به طوری که چیزی که الان نمیتونم اسمشو لغت کم بیارم، وقاحت بذارم یا چی، حتی این آقای پرویز ثابتی که آمر و اجرا دستور دهنده بوده به اعتراف تهرانی و سایرین در دادگاه، میگه اینها در حال فرار کشته شدن. و از اونجایی که جنایتکاران هم یک همبستگی جهانی دارن، جمهوری اسلامی کتاب ایشون رو رونمایی کرده در ایران. اینجا میفهمیم که میهن جزنی در دادخواهی این قتل همچنان مصره. وقتی میگه من همزاد پنداری میکنم با قربانیان زمان جمهوری اسلامی، یعنی از اونها هم میخواد که فراموش نکنن در دوره دیگری اتفاقات مشابهی افتاده، جسد تحویل داده نشده. براتون آشنا نیست اینا؟ جمهوری اسلامی عین این اقدامات رو تمام این سالها نکرده. حق بیژن جزنی هست که در اتاق قتلش تحقیق صورت بگیره و عاملینش لااقل شأن اجتماعیشون رو از دست بدن. اما چرا به رضا پهلوی ما الان این بحثا رو میکنیم؟ مگه رضا پهلوی باید کفاره گناهان پدرش رو بده؟ حق با شماست، پسر رو به خاطر گناهان پدر نباید مجازات کرد. اما وقتی همین پسر در مصاحبه با تلویزیون هلندی برمیگرده میگه که من به گذشته پدرم و دوره حکومتش افتخار میکنم. I'm proud of my heritage. I'm proud of the track record. خبرنگار ازش میپرسه در تو سابق و جنایت پدرت چی؟ حرفی نمیزنه و میگه پدر من به عنوان یکی از رهبران بسیار خوب ایران در تاریخ ثبت خواهد شد. خب اینجا باید ما جوابگوش میکنیم. ما میپرسیم این معنیش این نیست که شما دارید تمام جنایت اون موقع، تمام قربانیانی که هنوز زنده هستن رو حق دادخواهی رو ازشون میگیرید. در دیدارش با ماکسیمیلیان جزنی حتی دوستان عزیز نمیگه متاسفم برای آنچه که برای شما پدر شما پیش اومد. چرا؟ برای اینکه این جمله میتونه راهو باز بکنه برای سیل اعتراضاتی که در همه جا نسبت به جنایت پدر این هست. بعد ازش میخوان راجع به اونها هم موضع بگیره و اینا خوب میدونن که این دریچه رو نباید باز بکنن. دریچه رسیدگی به جنایت زمان شاه باید بسته بمونه. برای همینه که ایرج مصداقی اونجا صاف میشینه و میگه من آوردمش، اونجا نشسته عضو کمیته عدالت انتقالیه ها، راجع به قتل پدر این کلمه اونجا صحبت نمیشه. در صورتی که میبایست از طرف کسی که چون رضا پهلوی میاد میگه من افتخار میکنم به گذشته پدرم، میبایست اتفاقا به رسمیت شناخته شدن این قتل و محکوم کردن شرط چنین نشستی باشه. شما که اونی نیستی که خیلی دموکراتی اما برید تو تاریخ یه جور دیگه نگاه بکنی، بی‌عدالتی‌ها رو بکشی بیرون، علیش موضع بگیری. چرا نمیگیرین؟ برای اینکه میخواین تکرارش کنین، برای اینکه دارین به جوونایی که این تاریخو نمیشناسن دروغ میگین، برای اینکه با آوردن ماکسیمیلیان جزنی به اون جلسه شما میخواین ایده های بیژن جزنی رو زیر بگیرید و الا ماکسیمیلیان که مهم نیست. مگه چی کارش میکنید؟ بهش قول دادید ببریدش در دفترچه اضطرار. فساد سامانه علنی است. قول میده، میبره، نور میاره عکسش رو چاپ میکنه، دفترچه دوم، دفترچه سوم حذف میکنه، میذاره عکس میذاره، مقام میده، پست میده. اصلا حالا همه ما میدونیم که نویسندگان این دفترچه اجرا کنندگان آتیش هستن. همه اینا قراره وکیل وزیر و دم و دستگاه دربار پهلوی بشن. دارن قول میدن. ممکنه ماکسیمیلیان به این قصد نرفته باشه، آقای مازیار جزنی، اما این قول پیامی رو به بیرون داره دوستان. اگه بیایید با ما نونتون تو روغنه. اگه اینجوریه که چنین فسادی، چنین نزدیکی به حلقه تعیین کننده جایگاه در دولت آینده و قدرتشون بشه، ایرادمون به جمهوری اسلامی چیه؟ در این همه فسادی که تو دولت هست و توی اقوام و دوستان و غیرشون این خانه یغما رو پخش کردن. میشه زمان شاه و زمان جمهوری اسلامی دوباره تکرار میشه. خب اگر میشه ماکسیمیلیان جزنی با رضا پهلوی بشینه و یک کلمه راجع به پدرش و آن جنایتی که در موردش رخ داد حرف زد، آیا میشه قربانیان جمهوری اسلامی هم با نوه خمینی بشینن اگه فردا به عنوان آلترناتیو جمهوری اسلامی بخواد خودش رو علم بکنه؟ چرا نه؟ فقط باید فاصله یک انقلاب باشه که شما بگی پدرش رفت نمیدونم به تبعید پس این مظلوم است. نمیشه نوه خمینی هم بیاد همین حرفا رو بزنه و بگه که من افتخار میکنم به پدر بزرگم و کارهایی که کرده.
یه عده‌ای هم حتما اونو تایید میکنن دیگه. اینجاست که من میگم نه تنها فرهنگ مسئولیت تبلیغ میکنه، بلکه یک نوع چپستیزی آشکار هست، تحقیر و نشون دادن فلاکت و ابتذال چپ هم هست. اینجاست که چپ اتفاقا موضع‌گیری که میکنه یا جریاناتی که خودشون رو عدالتخواه میدونن، جریاناتی که خودشون رو دادخواه میدونن، نسبت به این چنین دیدارهایی باید حساس بمونن. جامعه نباید عادت بکنه به این آشتی‌های غیر انسانی. چرا میگم غیر انسانی؟ برای اینکه یه ورش وایستاده و داره میگه من به اون گذشته نه تنها افتخار میکنم، همه چیشو تایید میکنم. یعنی پاسخگو نیست. ماکسیمیلیان لازم نبود چپ باشه تا به خاطر پدرش و یا دادخواهی از پدرش حرفی بزنه و چیزی بگه. من میدونم که چپ نیست، اما با یک ادعایی ببینید راجع به چپ چی میگه. این چپ چیه که این روزها انقدر بهش پرداخته میشه؟ چرا چپ‌ها در مورد انقلاب ملی ما پیچیده صحبت میکنن؟ راست میگه. خب چرا آقای ماکسیمیلیان؟ جوابشو بده. و عقده دیوانه بار به پهلوی در این چپی ها، به اصطلاح چپی ها هستند. این گروه های چپی از اون زمان از خمینی و سپاه پاسداران دفاع کردند. بعد شانسی این اصطلاح چپی ها اینه که شوروی گزینه دیگری انتخاب کرد، خامنه‌ای و خمینی انتخاب کرد و اینا قتل عام شدن، خودشون دستگیر شدن، شکنجه شدن، حتی خود چپ‌ها خود این به اصطلاح چپی‌ها دستگیر شدن، کشته شدن، شکنجه شدن، فرار کردن، عده زیادیشون از ایران پناهنده شدن در کشورهای دنیا. مثلا خود آقای کیانوری مدیر اول حزب توده چقدر گرفتن، شکنجهش دادن، بعدم در خونه‌اش حبس خانگی بود، فوت کرد با یک من میخوام ازتون بپرسم تا کی واقعا میخواین چپ و به عنوان همکار جمهوری اسلامی، به عنوان کسانی که جمهوری اسلامی سر کار آوردن هی معرفی کنین و تقلیل بدین کل چپ و به اسم حزب توده که خود جریانات چپ بهش میگفتن جریان راست، حزب توده و اکثریت رو بکنین سمبل چپ ها در دفاع از جمهوری اسلامی؟ تا کی میخواین این جعل و تکرار بکنین که چپ از اول ایستاد و پشت جمهوری اسلامی ایستاد؟ بخش عظیمی از چپ، از طیف خط 3 تا جریان فدایی تا جریانات دیگری که از زندان‌ها آزاد شده بودن و جریانات تازه‌ای رو شکل داده بودن، همه اینها جلوی جمهوری اسلامی و سیاستاش ایستادن. از سال 58 زندانی دادن، از سال 58 اعدامی کشته شده در خیابون‌ها دادن. بس کنید واقعا. بعد شما دارین راجع به سالایی حرف میزنین که اگر کسی دفاع کرده باشه، این رضا پهلوی هم میگه من میخواستم به عنوان خلبان برم از جنگ دفاع کنم. تا سال 67 دوستان عزیز جنگ بوده، یعنی ایشون تا سال 67 پشت جمهوری اسلامی بودن رو تایید میکنه. بعد میگین چپ با جمهوری اسلامی بود. چپ کجا اینجوری بود؟ ما ببینیم این وکیل فرانسوی راجع به حضورش در مبارزه سیاسی چی میگه در این جلسه. آلترناتیو میاد و جدی میشه داستان. این بار میگم من میتونم کاملا 100% درگیر این داستان بشم، چون قبلش اگه درگیر میشدن آخرش ممکن درگیر شدن با آدمایی که اصلا جزء راه حل نبودن، اصلا خودشون مشکل بودن. نه تنها راه حل نبودن، خودشون ممکن مشکل باشن، این اون زندگی آزادی و اینا. ولی این بار دیدم نه، این بار جدی داستان و باید توان گذاشت. البته نفی نمی‌کنم که تمام این داستانی که پیش اومد، داستان بنزین، داستان جنبش، حتی جنبش سبز، حتی همه اینا یک انگ‌های این بنا بودن، ولی کامل نبود. یعنی چیزی نبود که برای من شخصا انصافا بگم من الان اینوالو میشم و میتونم 100% 1000% توانمو بذارم روی این کار. یک نوع کینه. همونطور که میبینین همه جا آب گذاشتن. این دفعه یادتونه یه عده بیچارا این بریده‌های مجاهدین و اینا رو جمع کردن برده بودن اینجا، براشون آبم نذاشته بودن. حداقل الان برای اینا بالاخره پسر جزنیه، بالاخره مهمه، میخوان بنویسن با پسر بیژن جزنی نشست داشتن. البته اون آبی که جلوی رضا پهلوی درش هم وا کردن که یه موقع لنگ نمونه دوباره. ولی ببینیم رضا پهلوی در جواب به حرفای ایشون که تمام خیزش‌های تاکنونی مردم ایران رو تبدیل کرد به بخشی از مشکل و توضیح داد چرا بهش نپیوسته و هیچ کاری تا حالا نکرده در این عرصه و یهو اومده و در انقلاب شیر و خورشید. جواب اینو بشنوید. هر گونه اعتقاد شخصی هم داشته باشیم، ما واسه وظیفه ملی رو در مقابل کشورمون ارائه بدیم و این بجز همسویی و همکاری جور دیگه نمیشه بهتر پیش برد. همسویی و همکاری نشسته اونجا، اینا برن دیدنش، بعد به این میگه همسویی و همکاری. اهمیت این دیدار در پسر جزنی بودن ماکسیمیلیانه. یعنی آقای ماکسیمیلیان هرچی میخواد پدرش رو فراموش کنه اینا به یادش میارن. خیلی هم تحقیرآمیز. تو اهمیتت در فرزند بیژن جزنی بودنه. برای همین جامعه میفهمه که ما پدرت هم کشتیم ولی میای دیدن ما، میای
تو جایی که من نشستم، در بهش میگن پابوسی دیگه، کسی اینجوری میشینه یه جا و میرن همه دیدنش. ما خمینی رو یادمونه یه عده از این سیاسیون و غیره همینجور خمینی اومد یک دسته میرفتن دیدنش توی مرسه رفاه. همینجور فیلم و عکس بود. این گروه رفتن، گروه نمایندگان فرهنگیان، نمایندگان فلان، همین داستانه. این روش دیکتاتور هاست. سفت رو صندلی قدرتشون نشستن، یک تیمی اون هسته سخت قدرت به دیگران اجازه نزدیک شدن به دیکتاتور اعظم رو میده یا نمیده و شما باید انقدر خم شوید تا از این در کوتاه رسیدن به بارگاه رد شوید. تمام داستان اینه دوستان عزیز. ولی گفتم بهتون میگم که چرا رضا پهلوی اینا رو میبینه. ببینید که چگونه از هر کدوم از این دیدارها سوء استفاده میکنه برای معاملات بین المللیش. این مصاحبهش رو ببینید با رویترز تا بفهمید راز این دیدار و سود این دیدارها برای رضا پهلوی و تیمش در کجاست. In fact, I've reached out to people who were, at the time, my father's worst enemies. Today, they are fully on board working with me. I'm talking about former Marxists, people who used to be member of the Tudeh Party, the Fedayeen Khalq organization, former MEK members. I don't know how far more can you stretch the tent, including those people, to prove that, in fact, there is much more unity than ever. این مصاحبه رو با رویترز کرده چند روز پیش. میگه که من دستم رو دراز کردم به سوی همه، به سوی مارکسیستا، به سوی کسانی که حتی پدرشون سخت‌ترین یا بدترین دشمنان پدر من بودن. البته اینجا نمیگه که البته پدر من کشتتشون. دست بالا رو داشتیم با پرویز ثابتی تنظیم کردن تو تپه‌های اوین، اینا رو کشتن، عده دیگه رو جای دیگه کشتن، یه عده‌شون رو تو جنگل کشتن، یه عده‌شون رو تو خیابونا کشتن. اینا رو دیگه نمیگه. ولی میگه سخت‌ترین دشمنان پدرم هم اومدن و وابستگانشون با من نشستن. بعضی از آنها پدرانشون. داره ماکسیمیلیانو میگه و میگه دیگه بیشتر از این چقدر دستمو دراز کنم که اینها رو بیارم و شریک بکنم در این روند و نشون بدم که چه وحدت بی سابقه و وسیع وجود داره. خب اینو دارن دقیقاً مثل کشته شده‌های دیما که میگفت اسم منو صدا زدن به خاطر من رفتن تو خیابون، میدونستن میخوان کشتشن، برای این بچه‌شون رو گذاشتن رو دوششون رو روی صندلیچه عقدارشون با عضو خانوادهشون راه افتادن رفتن تو خیابون. اینا میدونستن با کالسکه رفتن، اینا میدونستن کشتشن. اینو فروخت تا جنگو توجیه کنه و تو مشروع جلوه بده. الان هم داره این دیدارها رو میفروشه تحت عنوان اینکه من وسیع‌ترین یونیتی رو ایجاد کردم، اتحاد رو ایجاد کردم. برای همینه که دهن کسایی که میخوان بگن ایشون انحصار طلبه یا دیکتاتوره باید بسته شود. و چی بهتر از این از اتفاقاتی که در این دوره افتاد و فهمیدیم که اگه آقای جزنی فامیلیش جزنی نبود مثل بقیه دست جمعی می‌بردنش بدون آب و دون اونجا مینشست و اما چون هویتش رو از پدر اعدام شدهش توسط رژیم شاه میگیره مورد چنین استقبالی قرار میگیره. در واقع چنین عکس‌هایی قراره به کار تو دل چپ و خالی کردن و چپ رو تحقیر کردن نشون بده و یک شکست دیگر رو بذاره جلوش، بگه ببینید اینا هم اومدن و عکس‌هایی مثل شعلا شفیق و داریوش آشوری و ماکسیمیلیان و غیره رو به رخ بقیه بکشن. ولی ما که میدونیم پشت این عکس‌ها چی خوابیده. گفتم شفیق، اجازه بدیم ببینیم که شعلا شفیق تو روزهای گذشته چه دورافشانی کرده. من میخوام بپردازم به یه بخش بحث ایشون که توی یه مصاحبه‌ای با محسن بنایی برگشته ببینید چجوری به هم دیگه پاس میدن و بنیانهای فکری عدالتخانه تو جامعه رو و تاریخش رو جعل میکنن و دروغ میگن در موردش. اینجا رو گوش بدین. اون جریان روشنفکری که به اسم روشنفکری چپ در ایران معروفه و بیشتر سابقه مارکسیستی هم داشته، مثلا نقد دین تقریبا تا انقلاب 57 تقریبا غایبه. شما حتی در حد جزوه‌ای شما نقد جدی دین ندارید. در همون زمان آقای مطهری که در همون زمان در مجله زن روز یک چیز داره راجع به حجاب، یک ستون داره به طور دائمی راجع به حجاب تو مجله زن روز اون موقع و اینا اینجور امکاناتی داشتن، زیر پوست جامعه ایران قوی ترین جنبش‌های اسلام سیاسی داره رشد کنه. و این رو چپ میگه تو سازمان خودش بره سر اون رو مثلا کله‌شو مثلا دیتا کنه. ببینید چقدر از واقعیت ما برپرت بودیم. ما یعنی من که تو اون موقع نبودم، یعنی منظورم یکم یه چیز بودم، بودم از اونا. نبوده. یادشه که مطهری تو زن روز ستون داشت. تو رژیم شاه میگه دوستانا،
راجع به مرتضی مطهری زمان شاه حرف میزنیم، بهش ستون داده بودن در زن روز. دوستان عزیز، رژیم شاه و سانسور مطبوعاتیش به مطهری ستون داده بوده راجع به حجاب بنویسه. داشتن زنان بسیجی امروز رو، زنان بسیجی سال 58 رو تربیت میکردن با کمک ستون زن روز، با کمک امکانات دولتی. از یک طرف مسجد براشون میساخته، از یک طرف بهشون ستون میداده، در جایی که همه نویسندگان و فیلمسازان و روشنفکران وقت زیر تیغ سانسور بودن یا در زندان بودن. برید ببینید تاریخ و گذشته بسیاریشون رو، راجبش حرف زدن. همین که دارن برای ما یک فضایی میسازن که مثل این که آوردن رضا پهلوی تنها راهه. هم میگه هیچی دیگه نداریم. خب خواستی ایجاد کنی خانوم، شما اینقدر فکر داری، اینقدر اندیشه داری، اینقدر پژوهشگری، خواستی یه چیزی ایجاد بکنی، چرا نکردین؟ شما همیشه تو سر سفره‌های آماده نشستین. این سفره هم کسان دیگه آماده کردن، همونطور که شما رو دعوت کردن سرش، هر وقت بخوان قاشق از دهنتون میگیرن. بعد اون یکی میگه چپ نقد مذهب نکرده حتی در حد یک جزوه. بیژن جزنی در سال 51 دوستان در زندان، این کتابو نگاه کنین، کتاب مارکسیسم اسلامی یا اسلام مارکسیستی نوشته بیژن جزنی است که در مورد وظایف ما و نگاه ما به جریانات اسلامگرا حرف میزنه. نگاه ما هم که میگم از موضع چپ مینویسه، اینو از زندان مینویسه و میده بیرون. برید بخونید ببینید چه نقدی داره، چه صحبتی. سال 51 دوستان عزیز از جریان روحانیت به عنوان یک جریان قشری ارتجاعی نام میبره که دیر یا زود در مقابل انقلاب خواهد ایستاد و ما اجازه نداریم حتی لحظه‌ای، حتی تاکتیکی در کنار اینا بایستیم و به اینا اعتبار بدیم. بیژن جزنی در همین کتاب بارها در مورد این صحبت میکنه که چگونه مذهبیون حتی با توجه به مقبولیت و محبوبیت نظریات سوسیالیستی اومدن و جناحین سوسیال مسیحیا و غیره تشکیل شده و به وجود اومده. یعنی نگاه سوسیالیستی رو وارد مذاهبشون کردن و یا تبیین و تفسیری که از دینشون میکردن نزدیکش کردن به این قضیه. بعد اینا میگن نقد مذهب نشده. برید بخونید ببینید چگونه شده. در همون دوره‌ای که این آدم کشته شده در اون زندان، در همون دوره‌ای که این کتاب داشتنش میتونسته باعث اعدام آدم‌ها یا سالها زندان بشه، ولی از اون ور مطهری تو زن روز مینویسه و اینا خنده‌شون به جای دیگه ایست. به جای اینکه بگن چه وضعیتی بوده، چگونه اینا دارن جعل میکنن تاریخ مبارزاتی که مردم کردن. یعنی این جامعه انقدر باهوش نبوده، روشنفکر و نظریه پردازی نتونسته تولید بکنه که در قد و قامت بیژن جزنی چنین چیزی رو بنویسه. اینا دارن انکار میکنن. هم میگن چپ نقد مذهب نکرد، انقدر این چپ فلان بود فلان کرد. بعد با هم میخندن. شما باید گریه کنین که دارین از نظامی دفاع میکنین و از بازگرداندن نظامی دفاع میکنین که از پایه ها و عوامل انقلاب اسلامی 57 بود، نه انقلاب 57. اینکه اسلامگرایان تونستن این انقلاب رو برش سوار شن، رهبریشو بگیرن و مردم رو دنبال خودشون بکشونن و بعداً هم قدرت رو بگیرن. دیگه اینجا رو میخواین انکار کنین؟ خب یا من نمیتونم بگم شهر شفیق بی سواده، محسن منایی هم بی سواده و هیچ فاکتی نگیرم. اگه حرف منو باور نمی‌کنی، خب حرف ایرج مصداقی رو گوش بدیم که خدایگان شماست. حداقل حرف اونو گوشه. ایرج بیا جواب شهر شفیق بده. بدو. محمد رضا مسلمان‌تر آدم بود تو چهره‌های سیاسی. خودش میگه من یه پا آخوندم. محمد رضا یه پا مسلمان بود. خودش هم ادعایی داشت. محمد رضا میگه آقا امام رضا اومده منو نجاتم داده. یه همچین خرافاتی داشت محمد رضا شاه. محمد رضا کسی است که جرئت نمی‌کرد به خمینی نزدیک شه. محمد رضا کسی است که خال به خمینی نذاشت بیفته. حتی در سال 57 وقتی صدام حسین می‌خواست بکشتش باز نذاشت. چرا نذاشت؟ فکر می‌کنید عاشق تشبع خمینی بود؟ معلومه که نبود. در سال 57 که دیگه اصلا نبود. می‌ترسید. فکر می‌کرد جدش به کمرش بزنه. آقا چطور شما اینا رو نمی‌فهمید؟ آقا محمد رضا شاه اگر بخواید بگیم یکی از دلایل انقلاب 57 یا یکی از کسانی که در واقع عامل انقلاب بود خود محمد رضا شاه بود. بانو شفیق، من واقعا بابت اون قسمت که ایشون به شما گفت آخه شما چرا اینا رو نمیفهمین و توهین کرد عذرخواهی میکنم. منظورش این نبود که مثلا حب و بغضی در کاره، ولی گفتم این فیلمم اگه دیدین یکم کیفیتش خوب نیست چون مال چندین سال قبل، ایشون هنوز به بارگاه مشرف نشده بودن و هنوز بخشی از حقایق رو جرأت داشتن طرح بکنن و اینکه محمد رضا پهلوی چه نقشی در تفکر اسلامگرایانه و رشدش در جامعه ایران داشت. زندگی های ما را نابود کرد، گذاشت و رفت.
همه این کارا رو کرد، گذاشت رو. اما شهلا خیلی ناراحت شده. من این تیکه بحث شهلا رو دارم میخواد با شما در میون بذارم ببینید چی میگه راجع به فشارهایی که بهش اومده، وظایفی که برای خودش قائله. همه بچه‌سوار با من بزنید اسمم بذارید نقد، ولی یکی که به شما میگه 57 دردتون میگیره. خب نمیشه این یک بام دو هوا. وقتی که بهتون میگن شما نسل جوان چپ تبدیل به فحش میشه، که من خودم رفتم در مصاحبه BBC گفتم من چپ هستم، هنوزم هستم و چپ ضد توتالیترم. اون در چپ، ولی اینا چپ توتالیترن اینا که این کارو میکنن. و میدونیم که برای من از ایران جوانی نامه نوشت گفت شما آبروی چپ رو خریدین، چون که حداقل ما میتونیم بیایم بگیم که یه دونه اینجوریش هم هست، دو تا اینجوریش هم هست. بسیار عصبی، بسیار تندخو، بسیار از موضع بالا و بسیار تحقیرآمیز با اطرافش حرف میزنه، موضوعاتی رو که نمیشناسه واردش میشه و با یک جمع زنانی که برخیشون انسان‌های فرهیخته و شناخته شده هم هستن نشسته و اونا رو دائم بهشون توهین میکنه، بهشون میگه به خاطر اینکه با رضا پهلوی نرفتن و جمع شدن نقد دارن، میخوان بشنون که خانم چی شدی و شما از اونجا سر در آوردی، مساوی چجوری شما رو هم برد و شما چرا رفتی، دارن این سوالا رو میخوان بکنن. البته که اینا رو هم دقیق نمیکنن، بهشون وقتی داده نمیشه، ولی بسیار شدیداللعن برمیگرده با یه ادعایی میگه که اندیشیدن رو تعطیل کردید. کسی که اندیشیدن رو تعطیل بکنه قتل هم میتونه بکنه. اولا اصلا اینجوری نیست. اصلا چه ربطی داره اندیشیدن به قتل؟ چه ربطی داره واقعا؟ همجوری حرف میزنین، ادعا هم میکنین، خیلی روشن فکرین. هر چیو که پیچیده و مبهم و نامشخص گفتین یعنی خیلی سطح بالا حرف زدین. این شمایین که اندیشیدن رو تعطیل کردین. 1 ساعت و 19 دقیقه تو اون جلسه حرف میزنین، یه نفر یه دونه جمله معترضه نمیگه. چرا این زنا اونجا میشینن؟ چرا میشینن که اینقدر تحقیر بشن از طرف شما؟ بعداً به 3 تاشون نفری 2 تا 6 دقیقه 4 دقیقه 5 دقیقه وقت داده بشه که ناقص حرف بزنن. چرا واقعا؟ بعد ببینید چی میگه. اینجاست که میگم جعل تاریخ میکنه. و تمام اون دوستان من که در زندان ها کشته شدن بخشی از منن، همون دوستانی که از چپ رفتن و اعدام شدن. و من بیش از همه در این مسیر، در اینکه از اونها اعاده حیثیت بکنم، این کاری که از دستم برمیومده، هم به فرانسه هم به فارسی کردم. ولی شما نکردید، اونا رو بی‌حیثیت می‌کنید با این رفتارتون. برای که اونا نسلی بودن که نمیدونستن ما وقت داشتیم. اونا 20 ساله بودن، اونا هنوز به 30 سال نرسیده بودن. من خودم وقتی اومدم فرانسه هنوز به 30 سال نرسیده بودم. و اونا که تو زندانام کشته شدن جوانی بودن و وقت اینو پیدا نکردن که فکر کنن. من که وقتی اینو پیدا کردم که فکر کنم، من باید بتونم از اونها اعاده حیثیت کنم و این اعاده حیثیت از طریق نقد صورت میگیره. این اعاده حیثیت از طریق، چون اون شعله‌ای که در وجود اونا بوده برای عدالت بوده، برای هر چی بوده، اون شعله رو باید نگه داشت. این شعله رو دارن این دوستان خاموش میکنن. اینا دارن با تف خاموشش میکنن، با سیل تف دارن خاموشش میکنن و این تفا تو صورت خودشون داره میفته، نه تو صورت من. یعنی اونا نمیفهمن که این حرفای زشتی که میان میزنن، این تف سربالا تو صورت خودشون میفته. چقدر عصبانی بود که از همه جلسه هم که 1 ساعت و 19 دقیقه حرف زد. چقدر عصبانی بود. کی به این چی گفته؟ همه که اونجا خانم مدراتوری جرئت نداشت سوال کنه. برای یک دشمن فرضی ساخته آی چپی که من توف میکند لجن میکشد. یک جوونی از ایران به من گفت بعد از شما تشکر کنم. شما اول چک کن اون جوونه از اون پیامای خصوصی شاهزاده‌تون نبوده که خیلی ارتشی‌ها بهش پیام میدادن. دست نگرد زیاد تون نرو خانم شفیع، بانو شفیع. آخه شنیدین رضا پهلوی هم همین چند وقت پیش توی یه دونه مصاحبهش برگشت گفت به یارو ازش پرسید این جریان این همه ریزشی شما داشتی 150,000 تایی فرمانده سپاه و این ور اونور باشون رابطه داشتی، زد زیرش. ولی چجوری؟ با این توضیح. I began receiving some, DMs in my social media by elements that say, I'm a Basiji in Mashhad, or I'm a member of the IRGC in such and such a country. We hate this regime. We're not with them. We're looking for an opportunity to break away, blah, blah, blah. It was really, and when I said to the media that I'm in touch with elements like that, it was in that context. It's not like, in fact, talking to the IRGC command. Not at all. این در واقع میگه که یه عده به من پیام خصوصی میدادن، میگفتن من بسیجی هم، از مشهد، نمیدونم سپاهی هم فلان، اینا در این حد، چیزی بیشتری نبود. نمیدونم حالا ترسیده از این که بگن با سپاه رابطه داره با توجه به اینکه سپاه همه جا الان به عنوان جریان تروریستی شناخته شده، ترسیده، یا اینکه داره انکار میکنه دروغی رو که گفته بود این همه ریزشی داره. حالا این خانم شفیق هم میگه به من نامه دادن گفتن شما اصلا بهترین چپین، باید براتون یه دونه دسته گل بیارن که رفتین دیدار رضا پهلوی. مثلا این برای تمام کاری که ایشون میخواد بگه که کرده و به اسم نقد به ما میخواد بفروشه، رفتنش به دیدار رضا پهلویه. این چپمونه، ادعاشو داره میکنه، هنوز داره سعی میکنه که از شونه چپ بالا بره، همونطور که تمام این سالها کردن.
شهلا شفیق داره در رابطه با زندانیان سیاسی دوستان عزیز ازشون سلب اندیشه میکنه. میگه اونا نمیتونستن فکر کنن، وقت نداشتن، ما وقت داشتیم. ببینید چگونه هویت اونا رو میدزده ازشون و اختیار و کنترل این که چگونه اونا روایتشون تعریف شه رو از آن خودش میکنه و در انحصار اوست. دیگران هم نه، این هم به زبان فرانسه هم به زبان فارسی ازشون اعاده حیثیت کرد. اینجاست که میفهمیم هم توهم دارن به خودشون، هم توهم دارن به این که یک نظر یک پرچم، اینا هم همینه، یک روشنفکر، یک پرچم، یک ملت، یک رهبر. اینا جواب همه سوالا دستشونه. ببینید چجوری نظرات چپو تحریف میکنه و دروغ میگه. انتقادات جدی میکنم به تیم رضا پهلوی، مثلا آقای امیر طاهری که ایشون به هر حال در این که ایشون به هر حال پادشاهی خواه بودن شکی نیست. حالا بقیه میتونید بگید غیر از انتقاد چیه دوستان؟ انتقادی که میکنن و چپ هم خیلی هاشون بهشون هم بود. ایشون میگن چون ولیعهد قسم خورده تو قسم خوردی که شاه بشی، چرا قسم تو انجام نمیدی؟ شنیدین؟ میگه آقای امیر طاهری که پادشاهی خواه و در این نمیشه شکی کرد، انتقاداتی داره میکنه. ببینیم چی میگه راجع به آقای رضا پهلوی، شاهزاده رضا پهلوی، نظری که بسیاری از این چپا باهاش همراهن، که چپ هم باهاش همراهه. فکر کنید چپ بره به رضا پهلوی از موضع امیر طاهری بگه شما شاه مشروطه یا قسم خوردی پس باید بیا شاه بشی. ببینید دروغ اینجوری میگن ها. شنیدین الان دیگه؟ خودش گفت چپ در این انتقاد همراه امیر طاهری. خجالت بکشید خانم شفیق، خجالت بکشید واقعا. یک مطلب گیر بیارید از یک آدمی که امروز خودش رو چپ معرفی میکنه، مواضع چپ داشته باشه. من وقتی از چپ حرف میزنم من دارم راجع به کسانی که راجع به عدالت اجتماعی پافشاری میکنن، راجع به دادخواهی بر انجام عدالت پافشاری میکنن، مرز سیاسی چشاشون رو نمیبنده. رو همه این چیزا معیارهایی است که من چپ رو درش تعریف میکنم. به خیر عمومی و به برابری تو جامعه تأکید میکنه، حذف گروه‌های اجتماعی رو نمیخواد پیش ببره، همه اینا. بعد ایشون میاد میگه با امیر طاهری یک نظرن، میخوان به زور بکنه این چپه را افتاده. میگه آقای رضا پهلوی ما به شما انتقاد داریم، شما چرا شاه نمیشی؟ خجالت بکشید واقعا. آل احمد رو معرفی کردید به عنوان نماینده کل چپ تا سال 57 و زدیدش، ما هیچی نگفتیم. اینجاست که میگم یه عقده چپی مثل که تو شما داره فوران میکنه، باید بهش رسیدگی بشه. مسئولین رسیدگی بفرمایید. اما شهلا در این ابتذالش تنها نیست. وقتی میگم ابتذال در رابطه با اینکه چقدر تلاش میکنن با زدن گرایشات فکری دیگه برای خودشون اعتبار بخرن. مسیح علی نژاد در این سخنرانی نگاه کنید چی میگه و چجوری سعی میکنه مخاطبین خودشون رو که راستای آمریکایی هستن جذب بکنه. The left and liberal became the greatest embarrassment of humanity. چپ و لیبرال ها به بزرگترین شرم بشریت بدل شدن. از راسیسم و راستا و جریانات مهاجرستیز و به شدت افراطی و رشد فاشیست در اروپا و در خود کشوری که داره این سخنرانی میکنه حرف نمیزنه ها. چپ و لیبرال ها و تنها بابت همین جمله جمعیت واسه دست میزنن. یعنی نشون میده که در چه فضایی توسط چه برگزار کننده‌ای دعوت شده و چی قراره بگه که محبوبیتش حفظ. حالا ازش بپرسی بگی چرا اینقدر عمومی گویی میکنین؟ حرفی برای گفتن ندارن. احتمالاً البته ممکنه که ما رو متهم به چیزهای دیگه ای بکنه. استودیوهای اجاره‌ای که عده‌ای میگویند در اختیار دستگاه اطلاعاتی امنیتی است، از اون مکانها، از اون استودیوها برنامه‌های پخش میشه که تو ایران داره گفتمان سازی میکنه، داره آلترناتیو سازی میکنه و میبایستی بهش توجه ویژه‌ای بشه. برنامه رسانه پارسی یکی از این هاست. در تمام این 2 سال گذشته اگه دنبال کرده باشین، در به ویژه 2 سال گذشته که من دقیق دنبال کردم این برنامه رو، در خیلی جاها از مبلغین اصلی ایده بازگشت به گذشته، بازگشت به عصر شکوفایی و برگشت به دوران پهلوی
جزو گفتمان‌هاشون بوده و اینو خیلی راحت در اونجا نشستن دارن پیش میبرن در تمام این سالها. و سفیدشویی از دوران پهلوی، طرح آلترناتیو پهلوی وظیفه اصلی اینها بوده و چپ ستیزی محور اصلی کارشون بوده. وقتی این بحثا رو میکنیم به این معنی نیست که ما چشمون رو بستیم روی ضعف‌های چپ رو یک پارچه میبینیم، چپ رو به عنوان یک حیات در واقع به هم پیوسته و ارگانیک میبینیم. به هیچ وجه. بحث‌های این مسئله جداست، اما من دلم میخواد روی این موضوع چپ ستیزی کمی مکث کنم، ببینیم که چطور این گفتمانه از اتاق فکر 7 آبان در میاد و تبلیغ میشه تا روی تریبون‌های رضا پهلوی در هر جایی و از جمله در این استودیوها از دل ایران. این نمونه برنامه‌های این کاناله. یه کسی به اسم عباس سوری، ایشون میشینه اونجا و شروع میکنه به اتکای چند کتابی که خونده و فلسفه‌ای که در دانشگاه خونده به خودش اجازه میده کتابخوانی رو هم تحقیر کنه. چون اینا ناراحت میشن کسایی با سواد دور و برشون باشن، باید همون کتابایی که خوندن رو بیارن اینجوری به رخ بکشن و بر پایه اون جعل تاریخ بکنن. اون تیتر رو نگاه کنین، حرامزاده‌ای به نام شاملو. اینا میان برای ما تعریف میکنن که چپ نقد نکرده، چپ این کارو نکرده، چپ حقش نیست اینجا زندگی کنه. داره واژه حرامزاده رو استفاده میکنه. دوستان عزیز توجه کنین به این ادبیات. ساعدی پدر بدبختی ایران. شنیدین همین الان خداشون گفتن شاه اینا رو راه انداخت و پول داد بهشون رو علمشون کرد. این میگه ساعدی پدر بدبختی ایرانه. رضا براهنی پدر انحراف جنسی ایران. اینا هیچ دشمن دیگری جز چپ نمیشناسن. اون برای نگاه کنید، اون فرح دیبا تئوریسین هویت ایرانی. جالب نیست این جهتگیری رو ببینید؟ بعد تو ایران نشسته، تو ایران این ویدیوها رو تولید میکنن. جالب نیست براتون؟ مثلا اگه بیاد یکی الان یه دونه تولید کنه اسمش باشه راجبه مثلا امیر پرویز پویان و تئوری‌های او رو توضیح بده راجبه مبارزه مسلحانه، 1 ساعت هم طول نمیشه که درش رو میبندن. این گفتمان اتاق فکر امنیتی هاست. اگر هم مستقیم نیست دوستان عزیز، تأکید میکنم داره در خدمت اون عمل میکنه. خیلی سخته فهمیدنش. خب 10 کانال مشابه دیگهش وجود داره، هست، آزاد و بقیه اینا. ببینین مهرائین راجع به این کانال‌ها چی میگه. تو حرفامو زدم، خب اونم تو فضای حداقلی که الان باز کردم. میگن هر لحظه ممکنه گلوله بزنن تو سر من، شلیک کنن همینجا، دم در همینجا، نه جای دیگه. میگی اینجا مال کجاست؟ میگی اینجا مال سیستم نیست. نه اینجا استودیو اجاره نه اینجا استودیو اجاره نشه، اینجا مال وزارت اطلاعاته. خب اجاره نشه. نمیخواد عزیزم، من نمیخوام از کجا در بیارم. خب میلاد جان، من آدم باهوش و تیزی هستم، با من خب جوری حرف نزن که گویی مهرائین از سازوکارهای عمل جمهوری اسلامی با بیخبره. حالا تازه مثلا این آدم گول خورده، فریب خورده، بازیچی دست وزارت اطلاعات شده. خب بذار راحتت کنم میلاد جان. پات استودیو آزاد، کل این اندیشکده‌ها مال وزارت اطلاعاته، کلش مال وزارت اطلاعاته. من اگر وارد اینجا میشم فقط واسه اینکه تریبون پیدا کنم 2 کلمه حرف خودمو بزنم. مصطفی مهرائین از چهره‌های دانشگاهی منتقد جمهوری اسلامیه که بعد از این مصاحبه هم بازداشت شد. خب شما نگاه بکنید که ما با چه وضعیتی روبرو هستیم. بعد این میشینه ببینید چی میگه. تحت عنوان نقد ساعدی برنامه ساخته. ببینید چجوری داره یک نویسنده، شاعر و پزشک این جامعه رو به صرف اینکه ضد شاه بوده، داستانهاش، فیلمهایی که ساخته رو همه رو دارن صفر میکنن، همه رو دارن به لجن میکشن. ببینید چی میگه. چپ‌ها در این کشور غیر ممکنه منشأ باعث خیر بوده باشن برای این مرزبون. غلام حسین ساعدی و همه همفکران غلام حسین ساعدی کسانی بودند که محمد رضا شاه تلاش کرد اینها رو از بدبختی هاشون جدا بکنه، بهشون رفتن به دانشکده پزشکی بده، بهشون تحصیلات عالیه بده، صاحب مطب بشن، ولی اینها بدبختی هاشون رو دوست داشتن. اینها عاشق بدبختی هاشون بودن. در تمام رمان ها و تمام یادداشت‌های غلام حسین ساعدی تو کوچکترین روزنه‌ای از خوشبختی نمی‌بینی. فلاکت محض، جامعه وقت بی‌بند و باره، فقط هم بدبختی توش هست. مگر شما همتون بدبختی نمیخواستید؟ پس چرا نموندید آش رو بخورید؟ چرا رفتید فرانسه؟ بله، ایشون میتونه دهنشو باز بکنه و ادعا بکنه که چپ هیچ وقت منشأ خیری نبوده. نصف کتابایی که خوندی چپ ترجمه کرده، لااقل که تونستی بخونی در همین حد. ببینید چگونه دارن چپ رو یا افرادی رو که به چپ تعلق داشتن غیر انسان جلوه میدن. ساعدی برای اینکه خوشبختی به دست بیارن آدما، بارها این از طرف دیگران عنوان شده که چگونه مطبش مجانی در خدمت بیماران شده. این حداقل خیریه که این آدم به عنوان چپ به این جامعه رسونده.
تبلیغ مطالعه و کتابخونی، نوشتن، فیلمنامه نویسی، اینا برای شما هیچ کدوم خدمت نیست. فقط چون موضوع داستانش خیلی غمگین بوده و راجع به فقر و بدبختی مردم بوده، برای شما چسبیدن ایشون به فلاکته. پس هر نویسنده‌ای که در این عرصه رمان نوشت و داستان نوشت، برای شما یه آدمیه که باید با راجبش اینجوری حرف زد. نه به عنوان هنرمند تقدیری دارید بکنید، نه به عنوان روشنفکر، نه به عنوان پزشک. ادامه بحث راجع به سایدی ببینیم چی میگه. تئوری کردن ناله و خوب بودن بدبختی بنیان اندیشه چپ ایرانیه و پدرش غلام حسین ساعدیه. هرگز چپ‌ها حق ندارن کوچکترین اعتراضی به وضعیت کنونی بکنن و بگن که ما می‌خوایم مسیر دیگه‌ای رو طی بکنیم و می‌خوایم با جمهوری مسیر دیگه‌ای رو برای ایران رقم بزنیم. این وضعیتی که ما درش تا خرخره هستیم، مگر شما دهه 50 براش تبلیغ نمی‌کردید؟ مگر با هر امر مدرنیته‌ای از انتقال خون تا سینما و دانشگاه مخالفت نبودید؟ پس برای چی از کشور خارج شدید؟ یعنی مگر شما این رو نمی‌خواستید؟ نه، اینو بابای شما می‌خواست. من فقط جهت یادآوری گفتم. احتمالاً پدر شما این جامعه آرمانیش بوده. شما کی هستی که حذف میکنی و سانسور میکنی و حق آزادی بیان یک جریان فکری رو میگیری؟ نشستی توی اون استودیوی مفت که البته کوچیکش کردن، امکاناتتون رو کم کردن و دائم دارید حق میدید که جمهوری اسلامی بزنتشون. میدونید چه آقای عباس آقا، یه چیزی بهت بگم. آنچه که جمهوری اسلامی به سر چپ آورد شما نمیتونی تصورش کنی و آن گونه که چپ ایستاد در مقابل این نظام باعث شده که امروز شما با افتخار بتونی بگی ایرانی هستی، چون یک تاریخ مبارزاتی علیه اسلامگرایی فاشیست و جنایتکار داری که چپ و نیروهای دموکرات در مقابل این رژیم از خودشون به جا آوردن که این جامعه به تاریخش بتونه افتخار کنه و بگه من مبارزه کردم علیه این وضعیت، من علیه کشتار در کردستان و ترکمن صحرا و خوزستان ایستادم. این جامعه میتونه بگه در مقابل سرکوب زنانش ایستاد. این جامعه میتونه بگه در مقابل اعدام‌ها ایستاد، تظاهرات کرد، تا آخرین لحظه جنگید، تا وقتی درب و داغونش کردن. اصلا تو کی هستی که بگی کی خارج شه کی نشه؟ مگه شما تضمینی برای جون کسایی که تحت تعقیب بودن میتونستی بدی؟ پدرت چطور؟ راستی شغلش چی بود؟ چی شد که موندی؟ جامعه آرمانیتون بود ها؟ و خامنه‌ای هم شما رو فرستاد دانشگاه تا فلسفه بخونید و این خزعبلات تحویل جامعه بدید. من از ایران خارج شدم برای اینکه می‌خواستم زنده بمونم. به همین سادگی. برای اینکه اون چیزی که ساخته شده بود دقیقاً نتیجه همون سیستمی بود که امروز شما آزادانه نشستید با تکیه به دستگاه امنیتی اونجا با خیال راحت. البته ممکنم شما رو فردا در روز بگیرن و واسه ما اینجا ادعای انقلابیگری در نیارید. شما گفتمانتون گفتمان دستگاه امنیتی است، 2 سال دارید بی وقفه تبلیغش میکنید. چطور؟ بحثای دیگه نمیشه، دیگران دائم دستگیرن تو زندانن، بعد یه عالمه این اتاق فردان شه، این مرد میره اینجا میشنه بزنه، آقای میره اونور، از اون اتاق استودیو میرن اونور، از اونور دارن راجع به اقتصاد حرف میزنن، راجع به سیاست، راجع به آینده، راجع به زمان شاه، راجع به مشروطه، راجع به همه اینا دارن حرف میزنن و محوریتش زدن چپه. منم گیج شدم واقعا این چپ چیست که اینقدر اینا رو براش گفته. از این جنبه هستش که موضوع اتفاقا ایستادگی چپ و طرح روایتامون و گفتن این خاطرات مهمه دوستان، از نه فقط برای اینکه از چپ اعاده حیثیت بشه، برای اینکه جنایات جمهوری اسلامی در مورد این گرایش فکری، در مورد این گروه‌های اجتماعی دیده بشه و به رسمیت شناخته بشه و فراموش نشه. این حق ماست که این آقای عباسی نشینه تاریخ منو نفی بکنه، تاریخ منو جعل بکنه، به من و رفقای من که اعدام شدن بگه شما این جامعه آرمانیتون بود، بعد بگه این دعوای خانوادگی بود، به ما ربطی نداره. ببینید چی میگه. خروج غلام حسین ساعدی از کشور میشناسم، من میگم یک اختلاف درون حزبیه. بین دو تا اوضاع مختلف اینها با هم یه اختلافاتی داشتن، به ما ملت ایران هیچ ربطی نداره. تأکید میکنم اینکه ایشون رفت در فرانسه فوت کرد به ما هیچ ارتباطی نداره، یک اختلاف درون حزبی آقایون با هم داشتن. ببینید چجوری این آقای عباس سوری هر گونه همدلی اجتماعی در اتاق غلام حسین ساعدی رو که تو تبعید جونش رو از دست داده داره از بین میبره. جامعه باید بهش احساس تنفر بکنه. عامل همه این وضعیت غلام حسین ساعدی است، نویسنده‌ای که درد و رنج دوست داشت. این پدر بدبختی ایرانه. اصلا بلوچستان به این روز افتاده ساعدی باعث شده. اتفاقاتی که داریم امروز می‌بینیم ساعدی باعث. اگه ساعدی نبود خمینی هم نبود. و حالا که خمینی اومده ساعدی چرا از ایران رفته؟ چرا نمونده تو جامعه آرمانیش؟ این بیان و ادبیاتی است که قراره چپو بزنه، قراره که امتیاز بده به جمهوری اسلامی و در بزرگ کردن جمهوری اسلامی آلترناتیوی براش ارائه بده و اون
آلترناتیوی باشه که همونقدر که اینا بزرگش میکنن امروز بتونن خودشون با یه سوزن بادش رو خالی بکنن. اینا وضعشون درست مثل مذهبیون زمان شاست که دفتر و دستک داشتن، مسجد داشتن، از امکانات بسیاری برخوردار بودن، خودشون سازماندهی کردن. جریان سلطنت طلب رضا پهلوی، جریانی که دنبال جریان پادشاهی قبل از انقلابه، نمادهایی داره که میتونه بهش آویزون بشه. میرن سر مقبره کوروش، میرن سر قبر فردوسی، میرن سر فلان جا جمع میشن. وقتی میگم که خودشون یه سری سمبل ها دارن و ازش استفاده میکنن و غیره، بعدم نمیاد اینو بهتون نشون بدم. زنگ تفریحی اینو نگاه بکنین، ببینید این خانم 8 سال کار کرده، ببینین چی ساخته در ایران. نگاه کنین. باورتون نشه ولی 8 سال طول کشیده تا این همون این شکلی بشه و بخشی از اصالت ایران رو بتونه نشون بده. تمام نقاشی‌ها و کاشی‌کاریایی که می‌بینین کار دست. تو اولین طبقه از نمادهای دوره صفویه استفاده شده. دومین طبقه نمادها و رنگ‌های دوران قاجار رو داره. طبقه سوم میبرتت به دوران پهلوی. آخرین طبقه که رستورانه هم حس و حال ایران باستان رو براتون زنده می‌کنه. این یه تجربه خاص و متفاوت و لذت بخش. تجربه خاص و متفاوت و الهام بخش. در چند طبقه پادشاهی شما میتونین حوله بندازین رو خودتون و خودتون رو چرب کنین و برین و ماساژ ببینین و حمام ببینین و کیسه‌تون بکشن، هم در قاجار سیر کنین، هم در صفویه سیر کنین، هم در با ایران باستان سیر کنین، هم در دوران پهلوی. چه شیک! شما در دوران پهلوی میری دراز میکشی، اصلا ماه واقعا. دیگه تبلیغ بیشتر از این در ایران ها. این تبلیغ این هموم است تو اینستاگرام، مجوز داره. این چپ کیو کجا ببره؟ کدوم نمادو داره؟ در کی، در چه دوره از تاریخ سر کار بوده که اینقدر مقصره؟ کدوم قصر و اتاق و خونه ای رو داره که بره جلوش؟ سعید سلطانپور قبر نداشته است کجاست که باید آدمو برن دورش جمع شن؟ اینه وضعیت. بعد همینجوری میشینین حرف میزنین و یک عالمه خطایی رو که چپ داشته دیگران کاری نکردن که خطایی داشته باشن. ولی این اولین بار نیست که این اتفاق میفته دوستان. قبل از اینکه این اتاقای فکر درست بشه و اینا رو بیارن کتنشون کنن بشونن اونجا و بهشون بگن چی نگن، خود خامنه‌ای صحبت از ایجاد یک جناح چپ حتی در حاکمیت میکنه. این حرفایی است که خامنه‌ای میزنه و نشون میده که سیاست جمهوری اسلامی در این سال علیه چپ چگونه پیش رفته. بعد از رحلت امام که مسئولیت جدید ما بود، این آقایون جناح چپ مثل آقای موسوی و خوئینی، مثل آقای خاتمی، اینا میومدن پیش ما که شما اون جریان راست میگن رهبری مال ما. گفتم خب من چه بکنم؟ من چیکار کنم که اونا میگن خب شما بگید رهبری مال ما؟ گفتم علاجش اینه که شما که چپ هستید شما بگید رهبری مال ما. من انکار خواهم کرد، مسالمت میکنم، من رد خواهم کرد، نه استقبالم میکنه. من یه وقتی اینجا با خود آقای خاتمی همون وقت که ایشون وزیر بود اومد پیش من، گفتم ببین آقای خاتمی، اگر امروز یک جریان چپ تو کشور وجود نداشت، من لازم میدونستم یک جریان چپ به وجود بیارم تا برآیند این دو تا حرکت که آقای هاشمی شروع کرده و او یه برآیند معتدل. این سیاستی است که اینها پیش بردن. یعنی این چپ چقدر مطرحه که حتی مفهومش رو باید یک جریان و یک رژیم جنایتکار به اسم جمهوری اسلامی ورداره و بگه ما از این میتونیم استفاده کنیم. یعنی کنترل گرایشات مختلف اجتماعی رو سعی کنیم در درون خودمون بهشون نمایندگی بدیم، ظاهرا اسمشو بذاریم چپ و همینا رو از مفهوم خالی بکنیم، چپ رو از مفهوم خالی بکنیم، مردم رو بهش بدبین بکنیم، هم بتونیم یک دعوایی را بندازیم که جامعه فکر کنه درون حاکمیت جناحین مختلف دارن نمایندگی میکنن نظرات گوناگون. یعنی در مقابل سیاست اصلی که داشتن همیشه یه سری پارازیت درست کردن، اسمش هم گذاشتن جناح چپ و این قرار بوده کشمکش‌های اجتماعی رو در قالب حکومت بازتاب بده. یعنی و با چنین بازی جامعه رو مشغول بکنن، اعتراضات رو کنترل شده پیش ببرن و به هر کدوم ظاهرا همونطور که گفتم نمایندگی بدن. این گفتمان دقیقاً گفتمانی است که عباس سوری داره تولید میکنه. چپی میسازد، نامگذاری میکنه و به شدت بهش حمله میکنه با واژه‌هایی که لیاقت و شأن در بسیجیاست، با واژگانی که اینها در واقع دارن با یک ژست روشنفکری همون گفتمانو باز تولید میکنه. بعد یه جوری رفتار میکنین مثل این که جمهوری اسلامی اتاق فکرش بیکار نشسته. اینجاست که این میزان ضدیت با چپ رو باید بهش فکر بکنیم. من از محبوبیت چپ در خیلی جاها مطلعم. من میدونم بسیاری از لااقل دارم تو فضای اجتماعی میبینم، تو داخل میبینم که یک گفتمان عدالتخانه جدی وجود داره که پیوندهای نظری با چپ داره. این به این معنی است که اینا چپ سازمانی هستند، با سازمانهای چپ کار میکنن، به هیچ وجه این توهمی هم ندارم. ولی این واقعیتی است که اتفاقا گفتمان چپ به معنی، باز هم میگم، یک گفتمان عدالت
مسلط‌خواهانه در مقابل این گفتمان دیکتاتوری و مرد محور و تک رهبری میسته و این اون چیزی است که باید سرش زده بشه. باید موضوع دادخواهی ببینید چگونه چپ راجبش حرف میزنه، ببینید در مورد بسیاری مسائل دیگه تا کجا ما ایجاد کننده گفتمان‌های مترقی و پیشبرنده بودیم. وقتی صحبت از این میکنم که آیا این چپ خودش هم نقش داشته در این میزانی که اینها سعی میکنن تنفر پراکنی بکنن، به یک نمونه میرسم. نمونه نامه متنی که سپید قلیان چند روز پیش نوشت و در اون توضیح داد که حالا داشته زندگی میکرده برای خودش، موهاشو قرمز میکرده، میرفته فعال کارگری بوده، تو هفت تپه خیلی فعال بوده و هزینه داده، با زندان و غیره و غیره هی جلو اومده، تغییر نظر داده، خیلی نمیپذیرفتنش به عنوان یه زنی اینجوری بیادش و در این فعالیت ها شرکت بکنه، اما این رفته، اما دیگه دوست نداشته به عنوان فعال کارگری صرفا شناخته بشه و یا تعریفی که از چپ ازش میکنن با توجه به تجربیاتش براش تغییر کرده. توی زندان با چند زندانی پادشاهی خواه تماس داشته که متوجه شده که نمیشه انسانیت رو به مرزبندی‌های سیاسی کاهش داد. این نامه باعث شد که عده‌ای به نقد او بشینن و سپید قلیان رو به خاطر همه گذشته‌اش و غیره اول مدیون و وامدار خودشون بکنن، بگن ای ما راجع به تو انقدر تبلیغ کردیم، کمپین کردیم، از زندان آزادت کردیم، تو اومدی داری میگی سلطنت طلبا آدمای خوبی بودن. سپید قلیان فقط گفته من لیبرال تر شدم و نسبت به قبل لیبرال تر شدم. اینجا رو ببینین خانم فروین اشرفی در این مورد چی میگه. فراموش میکنه آزادیشو مدیون همین چپی هست که استخوان‌بندی اصلی فعالیت در زمینه دادخواهی و تلاش برای آزادی زندانیان سیاسی رو تشکیل میدن. بسیاری از منتقدین امروزی که پیشتر علیه زندانی کردن سپیده بودن و برای آزادیش قبلا هم تلاش کردن و حالا هم به دگردیسیش نقد دارن، اتفاقا اینا حق آزادی بیان رو ادا میکنن، چه در مخالفت به بند کشیدن سپیده و چه در رابطه با کجروی‌ها و عقب نشینی‌های کنونیش. مگه غیر از اینه که سپیده وجهش رو از جنبش کارگری در هفت تپه گرفت؟ روند هفت تپه چه ربطی به پادشاهی خواهی داره اصلا؟ و به همین سادگی که نمیشه افق رو تغییر داد. چپ استخوان‌بندیش عدالت‌خواهی و مبارزه طبقاتیه و هرگز هیچ گونه سنخیتی با توتالیتاریسمی که نظام پادشاهی نموده اونه نداره. من فکر میکنم این کوچه سپید قلیان چیزی جز اعلام تعلق سیاسیش به راست نیست. من بیشتر نقدهایی که بهش شده رو خوندم. هیچ وجه به این باور نیستن که نگاه جدید سپیده اونطوری که خودش مدعی شده در احترام به آزادی بیان و حق اندیشیدنه. چه اگه اینطوری بود که سپیده دست به انتخاب سامانه‌ای که هرگز برای آزادی بیان و حق اندیشیدن هیچ گونه احترام قائل نیست، دست به این نمیزد. میخوام بگم ما مقصر نیستیم که کسی یک تصمیم سیاسی نادرست میگیره، ولی صد البته این تصمیم به ما هم ربط پیدا میکنه و هم ضربه میزنه. ولی شما مقصرین اون جایی که پیش چیزی رو میگید که سپید قلیان هنوز نگفته. شما از کوچ سپید قلیان، شما از پذیرش سامانه حرف میزنید. کجا سپید قلیان اینا رو گفت؟ ممکنه فردا بگه ولی هنوز نگفته. شما نمیتونین قبل از انجام جرم مجازاتش بکنید. شما اتفاقا آدم ها رو هول میدین. شما قبه رفتن به یک جریان ارتجاعی ضد کارگری به اسم رضا پهلوی رو برای امثال سپید قلیان میشکنید و میریزید. وقتی خیلی عادی میگید این سپید جان، این رفتن شما از این ور به اون ور کار خوبی نیست. سپید قلیان گفته لیبرال تر شده. جایی رفته به نظر شما؟ یکم صبر کنید. ممکنه بره، ولی این روش شما قطعا سازنده نیست. دوستان عزیز، دقیقاً این برخوردها همون قدری مضر هست که رفتارهای شعل شفیق نامی میتونه مضره. رفتار کسی که در مقابل در واقع سپید قلیان میسه و اون رو انگار سپید قلیان چی گفته؟ سپید قلیان گفته اون دوتا انسانی تر بودن، لابد نشستن راجع به مدل موش حرف زدن، راجع به رنگ موی قرمزش بازتر بودن، لابد نگاه دیگه‌ای داشتن. خوش به حالت سپید جان با همچین پادشاهخواهی برخورد داشتی. پادشاهخواهی که من میشناسم دوست عزیز میدونی چیه سپید جان؟ این پاسخ منه به تو. صبح تا شب دارن خشتک منو بازرسی میکنن، صبح تا شب دارن فحاشی جنسی میکنن به مخالفین نظری خودشون، صبح تا شب دارن به قیافه دیگران ایراد میگیرن و عکساشون رو میذارن و مسخرهشون میکنن، من جمله خود شما. مگه اونایی که توی مشهد به شما سنگ انداختن وقتی رفتین بالا با نرگس محمدی کی بودن؟ با شعار جاوید چه ریختن سرتون؟ یه جوری هم صحبت کنین که ما بتونیم باور کنیم. حالا 3-4 تا پادشاه‌های زندانی هم بودن، بیچاره‌ها خبر نداشتن که سیاست چیه، یا آدمای خوبی بودن، بخشی از همون کسایی که اثر 30 سال یا شاید به دلایلی به هر قبول داشتن، ولی دلیل نمیشه که
شما از این استفاده بکنی، اینو بیاری به عنوان یک در واقع فکت بذاری جلوی همه بقیه بفهمن اوه این سلطنت طلبها چقدر آدمای خوبی ان. آنچه که داره میگذره شما دیدین، نمیتونین اینو انکار بکنین. برای همینه که پاسخ من به شما اینه که خیلی هم عالی که همچین تجربه داری. اون آدما حداقل میتونن بگم سلطنت طلبی نیستن که وفادار بودن به موازین سلطنت طلبی که ما داریم در خارج و در فضای باز میبینیم چجوری رفتار میکنن. و این تجربه ما رو کسی نمیتونه از اون بگیره. این تجربه بسیار پردردیه که تو اون آدم‌ها رو بزنن، که تهدیدشون کنن به تجاوز، که گزارش‌های جمعی راجع به صفحات اجتماعیشون بدن، که افترا بزنن بهشون اینور اونور، که اجازه ندن آدم‌ها در تظاهراتایی که میخوان شرکت بکنن. همه اینا رو داریم میبینیم. بعد شما میای و میگی من لیبرال‌تر شدم، باش، هیچ اشکالی نداره. ولی اون کسایی که سپیده قلیان رو به خاطر نوشتن صادقانه این نقدش چنین مورد حمله قرار میدن، باید به رفتار خودشون فکر کنن. اونا باید به رفتار خودشون فکر کنن. از این جنبه هستش که من توصیه میکنم دوستان یکم فیتیله رو بکشین پایین، خیلی سریع، تا اینکه یه نفر که از به عنوان چپ میشناسینش یه حرفی میزنه، سریع شور حسینی میگیرتتون، شروع میکنین نشون میدین که چقدر بی‌پرنسیبه، چقدر آدم بیخودیه، چقدر فلانه. خب این تجربه رو من هم دارم و دیدم با کسانی چه برخوردهایی صورت گرفته. بس کنید، این به نفع این جنبش نیست. سپیده قلیان فعال جنبش عدالت طلبانه است. با جنبش کارگری نه تنها همراهی کرده، بلکه زمانی یکی از چهره‌های اعتراضات هفت تپه بوده. لازم نیست بهش امتیاز بدین و همه نظراتشو بپذیرین، باید نقد بشه. خودش هم گفته آدم‌ها ضعف و قوتن. ولی این شیوه بیان ما رو به جایی نمیرسونه. وقتی من این رفتارها رو میبینم یاد سال 58 میفتم و رفتاری که چپ با یه سری از کسایی که بهش رو آورده بودن کرد، من جمله فریدون فرخزاد وقتی به ستاد سازمان شریکای فدای خلق رفت او را نپذیرفتن. چرا؟ برای اینکه یه شومنی بود که با معیارهای اونا جور در نمیآمد رفتار و گفتار و کردارش. ولی این آدم رفت بود با اینا همکاری کنه، نظراتشون رو قبول شد، دکتراشو در مورد نظرات مارکس و در مورد مارکسیسم گرفته و ایشونو نمیپذیرن که لااقل باهاش جلسه‌ای بذارن. نه، ببینید این شیوه رفتارها، اون رفتاری که با شاملو شد، رفتاری که با بقیه شد، رفتاری است که باید بهش نقد کرد. به چی شما نقد دارید اگه هنوز همونطور پاتون در بتون سفت یک سری اعتقاداتیه که جای امروز نداره؟ همون موقع هم غلط بوده، چه برسه امروز. در واقع از یک طرف شهلا شفیق، از طرفی دوستان این چنینی، هر دو به یک میزان به اندیشه چپ، به آزادی خواهی که چپ باید از خودش بروز بده ضربه میزنن. این اونجاییست که نقش چپ رو باید ببینیم در طرد آدم ها و از اون ور میبینیم که چجوری اتفاقا جریان سلطنت از این موضوعات ابزارسازی میکنه. کسانی رو که خودش مدت‌ها علیهشون تبلیغ کرده، سپیده قلیان رو تخریبی که این جریان علیهش انجام داد هست توی شبکه‌های اجتماعی. برای همین هستش که خیلی به نظر من توی این موارد حواسمون به این باشه که به خصوص دوستانی که در ایران هستن فشارهای عدیده‌ای رو دارن تجربه میکنن و این بسیار مهم هست که چجوری به نقدهاشون، چجوری به نوشتهاشون برخورد میکنن. مرسی که تا این لحظه با من بودین. این برنامه ولتاژ متاسفانه نتونست بپردازه به موضوعات و اخبار اخیر ایران. دلم میخواست یک برنامه ویژه در رابطه با چپ ستیزی طرح بکنم. تو این برنامه سعی کردم گوشه‌هایش رو نشون بدم، لااقل ایجاد فکر بکنم که چه کسانی و چه جریاناتی موازی با هم دارن این گفتمان رو پیش میبرن و چقدر وظیفه اتفاقا بر دوش چپ هست که یک روایت و تاریخ خودش رو دوباره دقیق با زبانی که مردم و جوونا بتونن بفهمن و از طرقی که اساسا این روایات بار دیگه به گوش اونها برسه موظف طرح بکنه. چگونه موظفه که در بحث‌های نظری حول این موضوع شرکت بکنه. فرد ما در رابطه با تاریخمون و رنجی که متحمل شدیم در مبارزه علیه جمهوری اسلامی موظفیم. این برنامه اگرچه نتونست به همه ابعاد این ستیز به نظر من در بعضی جاها به شدت ناعادلانه بیسته، اما دلم خواست موضوع رو طرح کرده باشم. جایی لازم بود که موضع خودم رو اعلام کرده باشم. این برنامه پایان حرف نیست، نقد رو اما دلش میخواد که در این فضا شروع کرده باشه ولتاژ تا بعداً به بحث‌های دیگه‌ای هم بپردازیم. مرسی از شما که
ولتاژ رو میبینید. اگر این برنامه رو دوست داشتین برای دوستانتون بفرستین و دلم میخواد که یه کامنتیو که این در برنامه قبلی گذاشتین بهش اشاره بکنم. قبل از اون بگم که برای ارائه کمک مالی میتونین دکمه جوین رو این پایین بزنین. میدونم که خیلیاتون میگین سخته و نمیتونیم و یه جوری به ما بگو که آسون بتونیم کمک کنیم. از طریق پیپال هم در پایین همین برنامه در کپشن نوشته شده زیر این ویدیو، میتونین کمک‌های مالیتون رو به برنامه ولتاژ بفرستید. بسیار نیازمندش هستم و در عین حال ممنونم از تمام عزیزانی که تا به حال کمک کردن. این کامنتیه که هفته پیش برای برنامه قبلی ولتاژ اومده بود و گفته بود شادی جان خوشحالم که برگشتید، محتوای برنامه عالیست و نگران صدا و نور نباشید لطفاً. اینقدر این روزها رسانه‌ها با صدا و نور و مجریهای بوتاکس زده و عمل کرده زیاد است که یک حرف حساب برای گفتن ندارم. واقعا غنیمت هستی که اینقدر پاک و صادقی و نگران چین پوست نیستی. و به دنبال این هستی که مغزت چروک بر ندارد و با روشنگری و تحلیل‌های مستدل از چروک شدن مغز دیگران هم جلوگیری میکنی. کم هستن انسان‌های واقعی در این روزها. ممنون و سپاسگزارم که هستی. من ممنونم از خانم گیتی مهدوی، منو خندوند، مرسی و خوشحالم کرد که توجه دارین که برنامه برای من محتواش مهمه. از یه سری چیزا میگذرم، گاهی اوقات شاید زیاد با فرم و نرم معمول رسانه‌ای یکی نباشه، ولی مرسی که همونطور که این برنامه هست دوستش دارین، حمایتش میکنین، میبینین. من مدیون شما هستم و ولتاژ بدون شما نمیتونست امروز اینجا ایستاده باشه که ایستاده. ولتاژ رو مثل همیشه دوست داشته باشین.